درود و مهر به همراهان مانا. این شعر سفری است از کوچه‌های تجریش تا جاده‌های چالوس. با من همسفر شو. بانو، کجایی که موهام جو گندمی و خاطره‌های دورمون در غبار سالها بیخبری محو شده است. بیا که دلتنگ شب‌های تجریشم، وقتی توی ترافیک میموندیم تا به دربند همیشه زنده برسیم، جایی که خنده هامون با موزیک و ترافیک گره میخورد و همه مردم شب رو تماشایی میکرد. آخ لبو داغ لبو رو که نگو، یا عطر خوش گلپر روی پیاله باقالی در زمستونی سرد. بانو، کجایی که خیال تو مدت هاست خواب را از چشای من رو بوده و من شبها از تهران تا هامبورگ خاطره ها تو مرور میکنم. بیا که بی تو این جاده ها به جایی نمیرسن و شبها بی تو سحر نمیشه. بیا تا دوباره پشت موتور کنار هم جاده ها رو نفس بکشیم، درست مثل فیلم همسفر، و در پیچ و تاب جاده های چالوس به هم سفت بپیچیم. در هر تونلی که رسیدیم مثل کودکیمون فریاد بزنیم و من بگم دوست دارم. بیا تا دوباره خاطره های متلقو و دریا کنار رو زندگی و روی شنهای دریا کنار دو قلب نقاشی کنیم، کنار هم مثل همیشه تا ابد. بانو، کجایی؟